سلام. تو این ویدیو میخوام درباره ذکر یا حی و یا قیوم و اثراتش، انرژیهاش و چاکراهای مرتبطش و تعداد لازمی که باید بگیم برای موارد مختلف رو خدمتتون عرض بکنم. ببینید، وقتی که ما این ذکر رو میگیم دو نوع انرژی در درونمون داره فعال میشه. اولیش ذکر یا حی که انرژی حیات رو فعال میکنه و دومیش یا قیوم که انرژی پایداری و ثبات رو فعال میکنه. یا حی یعنی ای زنده، ای سرچشمه حیات، و یا قیوم هم یعنی ای پایدار، ای قائم به ذات، ای نگهدارنده همه چیز. این ذکر روی دو تا از چاکراها و روی یه چاکرای دیگه هم یه خورده کمتر اثر داره. چاکراهای اصلی مرتبط با این ذکر چاکرای ریشه و قلب هستن. چاکرای ریشه خب از اون قسمت دوم ذکر یعنی یا قیوم در واقع انرژی دریافت میکنم. یا قیوم معنیش میشه ای پایدار و این ذکر مرتبط میشه با چاکرای ریشه. چرا چاکرای ریشه؟ چون در واقع چاکرای ریشه مسئول امنیت و ثبات و پایداری در حیات اون فرد هستش. متوجه شدید؟ پس این ذکر برمیگرده این قسمتش به چاکرای ریشه. و چاکرای بعدی چاکرای قلب هست که ذکر یا حی که مرتبط میشه با انرژی حیات برمیگرده به این چاکرا و باعث میشه که احساس حضور و عشق الهی تو قلب فرد در واقع قوی تر بشه و جریان حیات و انرژی حیات تو وجود اون فرد گسترش پیدا بکنه. کسایی که مدتی تداوم داشته باشه گفتن این ذکر کم کم انرژی حرکت میکنه و انرژی خاص این ذکر میره به سمت چاکرای تاج و احساس سبکی خاصی که مربوط به این ذکر هست رو به مرور توی قسمت فرق سر احساس میکنن. اما اون چیزی که درک و تجربه من هست، این ذکر 50% برای چاکرای ریشه است و 40% برای چاکرای قلب، 10% هم مربوط میشه به چاکرای تاج. پس اگر اولویت هاتون چیزای دیگه بود میتونید با این در واقع هدف گذاری انرژی تصمیم جدیدی بگیرید. یعنی یه چیزی بین چاکرای قلب و چاکرای ریشه در نظرش بگیرید که خب بیشتر انرژیش به سمت چاکرای ریشه هستش در اصل. این ذکر خودش جزء اسم اعظمه و احادیث زیادی داریم. من حالا بررسی کردم که این ذکر رو گفتن اسم اعظم هست توی دعاهای معروف. هر موقع هم درخواستی از خداوند دارین خیلی خوبه که این ذکر رو همراهش بگید. این ذکر خب کلا 2 کلمه است ولی از نظر انرژی دایره کامل انرژی رو وارد بدن انسان میکنه و هم ریشه هم قلب و به مرور به تاج، یعنی هم پایین ترین و هم بالاترین و هم میانی، یعنی این چاکراها تحت تاثیر قرار میگیرن. در مورد زمانی که خوب این ذکر رو بگید، خب این ذکر معمولاً در واقع زمان سحر، زمان طلوع آفتاب، اون زمان خوب انرژیش چند برابره. بعد از نمازها یا مدیتیشن هم میتونید بگید چون در واقع یک انرژی پایدار کننده و تثبیت کننده داره. در مورد تعدادش هم برای حالا پاکسازی سریع و موقت حاله مثلا باید حداقل 40 بار 50 بار بگید. برای کسایی که میخوان پاکسازی چاکرای ریشه و چاکرای قلب رو در واقع ازش استفاده بکنن حداقل باید 200 الی 300 به بالا بگید. برای بالا بردن فرکانس و قرب الهی هم روزانه باید حداقل در واقع 150 200 رو در نظر بگیرید برای این ذکر. حالا میتونید به مرور بیشترش بکنید. البته تو پرانتز بگم که ما هر وقت هر ذکری رو میگیم باید نیتمون قرب الهی باشه و در اون حالته که انرژی اون ذکر کامل و قدرتمند دریافت میشه. در مورد اثرش روی حاله بدن هم خب برای در واقع چاکرای قلب اون فرکانس رشد و حیات سبز زیتونی در واقع بیشتر پدیدار میشه توی حاله اگر این ذکر رو زیاد بگید. و برای فرکانس یا قیوم که مربوط میشه به ریشه 2 حالت بیشتری ها قرمزه و بعضی هم طلاییه، حالا بسته به فرکانس اون آدم داره و این مدل رنگ ها توی حاله بیشتر خودش رو در واقع نشون میده و تلالو پیدا میکنه. کلا وقتی که شما این ذکر رو میگید در نهایت، نمیخوام بگم همیشه همینجوریه، ولی در نهایت این اتفاق میفته توی بدن که 2 تا جریان انرژی مخالف ولی مکمل توی بدن راه میافتن. اولیش یا حی هست که از بالا وارد میشه و در واقع از بالا به پایینه. دومیش هم یا قیوم هست که از پایین به بالاه و اینها در نهایت در چاکرای قلب به هم دیگه میرسن و به خاطر همین این ذکر برای چاکرای قلب هم بسیار مفید و موثره. عرفا معمولا خب میدونید دیگه یه دوره‌هایی دارن که هر چند وقت یه بار یه دوره کوتاهی هست که معمولا انرژیشون میاد پایین، فرکانسشون میاد پایین یه مقداری و حالا دورهای اقبال و ادبار
در موردش امام علی فکر می‌کنم یه حدیث داره، حالا نمیخوام خیلی واردش بشم، ولی در همین حد بدونید که اون دوره‌هایی که در واقع انرژیشون میاد پایین، فرکانسشون میاد پایین، معمولا از این ذکر استفاده میکنن تا دوباره اون جریان زندگی و جریان استواری و پایداری برگرده و اون حالت سابق دوباره بهشون عارض بشه. حالا منظورم دوستان بخوام دقیق تر بگم و واضح تر بگم، منظورم اون حال معنویشونه، نه اینکه مثلا فرکانسشون میاد پایین یا یه آدم دیگه میشن یا مثلا آدم بعدی میشن، نه، حال معنویشون یا اون نشاط معنویشون که یه خورده کمتر میشه، از این ذکر که استفاده میکنن دوباره اون حال خوب و اون حال معنوی خوبشون دوباره برمیگرده و به قول معروف دوباره میفتن رو دور. ان شاءالله سعی میکنم که در مورد ذکرهای مختلفی که حالا مایل بودید براتون در موردش توضیحاتی بدم و ممنونم که همراه هستید و ان شاءالله که در پناه حی و قیوم باشید و فعلا خدا نگهدارتون.